درود همراهان، تا آخر ویدیو با ما همراه باشین. با تعمیر بلندگو اینا قطعات باندمون هستن، دیافراگم، سوراند، دمپر، این هم سیمپیچ با مقاومت 8 اوهمی و قطر 38.5 میلیمتری. اینا هم 3 تا چسبایی هن که باهاشون میخوایم کار بکنیم. حالا تو ادامه کار توضیحاتشو میدم. اولین کار اینه که سیمپیچو جای سیمپیچ رو مشخص بکنیم، بعد دمپر رو به سیمپیچ چسب بزنیم. خودتون ببینین با دقت. دقت کنین چسب قطره‌ای فقط یک کم میزنیم که سیمپیچ به دمپر بچسبه و بعد اونا رو برداریم و کامل چسب کاری بکنیم. اگه زیاد بزنین دمپرتون خراب میشه. چسب قطره‌ای زیاد استفاده نکنید. خب بچه ها، اینم چسب مخصوص بلندگوه که هم میتونین از بیرون تهیه بکنین، هم میتونین خودتون درست بکنین. خودتون هم چطور میتونین درست کنین؟ هم میتونین با اضافه کردن رنگ، البته رنگ مخصوص سر رزین به چسب اپوکسی میتونین درست کنین و یا راه های مختلفی هم داره. این هم چسب بله که واسه دمپر و واسه سوراند باند استفاده میکنه، واسه چسبوندن به بسکت. خب این چسبم به خاطر دیافراگممون میزنیم که هم به سیمپیچ بچسبه و هم به دمپر. بچه ها سابسکرایب یادتون نره، لایک، سابسکرایب و اون زنگوله که هر وقت ویدیو جدید گذاشتم بتونین مطلع بشین. کامنت هم بذارین، ممنونم.
اینجا چسب سوراند یادم رفت، چون بعداً صدا گذاری میکنم خب الان تازه میفهمم که چسب سوراند رو نزد. اما به این روش هم میتونین چسب سوراند رو بزنید. تا اینجا دیگه تقریبا کار تعمیرمون تموم شده، فقط سیمای ابریشمیش مونده و وصل کردن تیوتر. این سیمای ابریشمی. خب سیمای ابریشمی رو از سوراخ دیافراگم رد میکنیم، یه طرفش رو به سیم‌های سیمویچ میچسبونیم، یه طرفش هم به ترمینال وصل شده به بسکت. اول از همه لاک سیمپیچ رو جدا میکنیم، بعد دو سه دور روی سیم ابریشمی میپیچیم و بعد هم روی اون لحیم میزنیم. اگه این اتصال ها محکم نباشن، با هر بالانس اضافه‌ای که باند میکنه میتونه سیم ها از هم در بره و کلا باند قطع بشه. خب لحیم کاری کردیم، این از تمیزی کارمون. میبرم که به پیمانون بست شده. حالا روی سیم ها رو چسب میزنیم.
دیگه تموم شد. ممنونم که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودین. فعلا ویدیو تموم نشده ولی حرفای من چرا. خب الانم میریم سراغ تست باندمون. خب الانم با فیلتر تستش بکنیم. خدا نگهدار.